بعضی از آدم‌ها موسیقی نمی‌سازن، خاطره می‌سازن. فرامرز اصلانی دقیقاً یکی از اوناست. از همون روزی که تو 22 تیر 1333 به دنیا اومد، موسیقی توی رگاش جریان داشت. پسری که از بچگی عاشق آهنگای ایتالیایی و فرانسوی بود، به قدری که سعی می‌کرد اونا رو با تار هم بنوازه. خانواده فرامرز اصلانی دوست داشتن مثل پدرش حقوقدان بشه، اما دل اون فقط واسه یه چیز می‌تپید، موسیقی. یه شب بارونی تو سال 1973، فرامرز تو مسیر دیدن دوستاش بود که ناگهان ریتم برفاکن ماشین و صدای قطره‌های بارون تو ذهنش به یک ملودی تبدیل میشه و زیر لب میخونه. وقتی رسید این ترانه تموم شده بود، برای همین اون رو با گیتارش اجرا میکنه و این موزیکو تبدیل به یکی از عاشقانه ترین و جاودانه ترین ترانه های ایران میکنه. فرامرز همیشه عاشق بهترینا بود، از موسیقی کلاسیک گرفته تا آهنگای ویگن، فرهاد مهرپویا، ابی و حتی داریوش که از دوستای صمیمیشم بود. اون با استعدادهای بزرگی مثل بابک امینی و اردشیر فرح همکاری کرد و جالبه بدونید که تنظیم اگه یه روز بری سفر رو آرمیک، نابغه گیتار ایران، فقط تو 17 سالگی انجام داد. این ترانه اونقدر قدرتمند بود که حتی آدمایی که فارسی بلد نبودند بارها و بارها کاورش کردن و عاشقش شدن. فرامرز اصلانی یعنی مردی که ترانه‌هاش عطر بارون دارن، مردی که عاشقانه‌اش تا ابد زمزمه میشن، مردی که سال 1403 رفت اما موسیقیش هیچ وقت از قلبمون نرفت. انگار هنوز داره زیر بارون همون ملودی آشنا رو زمزمه میکنه. سفری که خودش رفت ولی صداش تا همیشه با ما موند. اگه یه روز بری سفر، بریز پیشم بی خبر، اسیر